اگه رابطه ها واقعی نباشه، حقیقت ماجرا اینه که ما نیاز داریم کیفیت زندگی ما مبتنی بر چه کنم چه کار کنم. سلام، میخوام کمی درباره رابطه صحبت کنم. رابطه سرچشمه بزرگترین خوشی ها و بزرگترین رنج های ماست. اگر رابطه ها واقعی نباشه، زندگی ما واقعی نیست. ما در درون رابطه های خوب هر روز به دنیا میاییم و در درون رابطه های بد هر روز میمیریم. کیفیت زندگی ما مبتنی بر کیفیت رابطه ما با خودمون، با دیگران، با جهان هستی است. در میان گذاشتن مشکلات با کسانی که صرفاً با مصیبت خو گرفته‌اند دردی رو دوا نخواهد کرد. ما نیاز داریم مشکلاتمون و رنجمون و دردمون رو با کسانی در میان بذاریم که بتونن گشایشی در کار و زندگی ما ایجاد کنن. ما غالباً جذب کسانی میشیم که به ما احساس بهتری بدن، روحیه بهتری بدن، به ما انگیزه ادامه زندگی بدن. و از کسانی که امیدها، آرزوها و رؤیاهای ما رو نادیده میگیرن به خودی خود فاصله میگیریم. حقیقت ماجرا اینه که عالی ترین، از نظر من البته، عالی ترین هدیه‌ای که میتونیم همیشه به دیگران بدیم چهره گشوده و حضور بی ادعای ماست. عالی ترین هدیه اینه که به دیگران به گونه این حس رو منتقل کنیم تو برای من مهمی، من برای تو ارزش و احترام خاصی قائلم. این خیلی زیباست. هر وقت کسی از ما جدا میشه چقدر خوب از خودمون بپرسیم آیا این شخص در اثر مصاحبت با من به احساس بهتری رسیده؟ به روحیه بهتری رسیده؟ رازی که برای غیر نگفتیم و نگوییم با دوست بگوییم که او محرم راز است. هر کسی از زن خود شد یار من و از درون من نجست اسرار من، سر من و از ناله من